سوال کرد از پروردگار ما ادنا اهل الجنت منزلتا، پایین ترین رتبه در بهشت مالکیه، پایین ترین درجه و رتبه. سوال کرد حضرت موسی، قال جواب شنید هو رجل یجیء بعد ما ادخل اهل الجنت الجنه. از جانب پروردگار جواب شنید که مردی است بعد از اینکه کل اهل بهشت وارد بهشت شدن این آقا میاد داخل میشه. بعد از همه وارد شدن، بعد ما ادخل هو رجل یجیء، مردی است که می آید بعد از اون که کل اهل بهشت وارد شدن، حالا میخواد دران رو ببندن. فیقال له، به او گفته می شود ادخل الجنت، برو داخل شو، ادخل الجنت. فیقول ای رب کیف وقد نزل الناس منازلهم، ای رب پروردگار چطوری من برم، هرچی جا بود همه گرفتن دیگه، هر کسی تو جای خودش مستقر شد. و اخذوا اخذاتهم، هرچی سهمشون بود گرفتن، اخذوا، این سهم توست، این سهم توست، این سهم توست، گرفتن. فیقال له، به او گفته می شود اترضی ان یکون لک مثل ملک ملک من ملوک الدنیا، دیگه از جانب خدا بهش گفته شد تو راضی میشی که به اندازه ملک یک پادشاهی در دنیا مال تو باشه، حالا تو آخرین نفری. فیقول رضیت ربه، راضی شدم به اندازه ملک یک پادشاه دنیا، من مفلسی بیش نبودم در دنیا، دیگه راضی شدم. فیقول لک ذلک، به او گفته می شود مال توست. و مثله و مثله و مثله و مثله، 1 و 2 و 3 و 4، یعنی به اندازه 4 برابر ممتلکات یک پادشاه روی زمین. فیقول فی الخامسة رضیت ربی، اون مرد در بار 5 میگه راضی شدم ای رب. فیقول هذا لک و 10 امثاله، ربش میگه این برای تو و 10 برابر مثل همین، راضی شدی؟ ولک ما اشتهت نفسک و لذت عینک، و برای تو علاوه بر این 10 برابر هرچی که نفست اشتها بکنه و هرچی که چشمت از اون لذت ببره تو بهشت. فیقول رضیتو، میگه ای رب راضی شدم. حضرت موسی دوباره کنجکاو شد، گفت فاعلاهم منزلتا یا رب، این پایین ترین بود. خودمون که همیشه دنبال نگهبانی و نوکری هستیم و خدمتگزاری تو بهشت، هم نگهبان دم درم بکنن. حضرت موسی گفت رب فاعلاهم منزلتا، بالاترینش. قال اولئک الذین اردت غرست کرامتهم بیدی، اونهای کسانی هستن که اراده من بود، اونطوری که من خواستم بودن، کرامت اونها و شخصیت اونها رو خودم با دست خودم کاشتم. بعضی بندگان خدا واقعا عجیبن. برید اوصاف صالحین بخونید. در یک از داستانها جوونی بود، دوستانش آمدن پیشش، مادرش به اونها گفت که مواظب باشی درباره جهنم، پسرم طاقت نداره بشنوه. صحبت باز شد، بیهوش شد. غرست کرامتهم بیدی و ختمت علیها، خودم هم مهر زدم. لم تر عین ولم تسمع اذن ولم یخطر علی قلب بشر. اونها انسانهای ویژه هستن، جایگاهشون هم یه جایگاهی است. دنبال حدیث
میگه جایگاه اون بندگان ویژه لم تر عینون، هیچ چشمی ندیده و هیچ گوشی نشنیده و بر هیچ دلی هم خطور نکرده. دوست ندارید بندگان ویژه باشیم؟ این رمضان بگذاریمش سال تغییر، تبدیل، تحول شدن، عوض شدن، مسیر زندگیمون عوض کنیم. رمضان داره میره، نگاه نکنید امشب سومه، فکر بکنید امشب 27مه، چشم هم بزنی شاید 27م رسیده و من تو ساخته نشدی. نگاه به یه مورچه بکن شب یا روز تو خونه، یه محمولی چند برابر خودش، همت و عزم و اراده از اون یاد بگیر، همش درسه، میبره بالا جلو چشم تق میفته، 2 ساعت میبره بالا میفته، 2 ساعت میبره بالا میفته، میبره بالا میفته، چند سال بیشتر نمونده تو خوابت میبره. وقتی یک دفعه چشم باز کردی که رو دیوار داره راه میره با سرعت چقدر؟ رو کولش گذاشته با سرعت رو دیوار داره راه، کی بالا رفت؟ بله بالا رفت. همینجور مواظبت باش که نفاق برای تو نوشته نشه، نجات از جهنم و نجات از نفاق. از حوصله همه شما تشکر میکنم. امیدوارم که